هلو، من برگشتم با یک ویدیوی دیگه. مثلا برای اول این ویدیو دچار مشکل شدم، به خاطر این مجبور شدم دوباره بگیرمش. اگر که این قسمت به اون قسمت ربطی نداره، شما به بزرگی خودتون ببخشید. این ویدیو راجع به لیفتینگ موژه است. موژه‌ام لیفتینگ کردم. الانم یه دونه ریمل کوچولو زدم فقط واسه اینکه یه رنگ بگیره سر موژه هام، چون یه کمی خیلی بیرنگه، یه کمی خیلی ها. بعد که ببینید که چجوری لیفت شده موژه هام. اینی معلومه؟ اصلا لیفتینگ موژه چیه؟ همون فرمژه است، منتها یه کمی طولانی مدته. 1 تا 2 ماه میگن بسته به نگهداری خودمون میمونه این حالت فرمژه. حالا البته من بار اولم بود، خیلی به نظرم میتونست از این یک کمی بهتر بشه، ولی بازم راضی هم ازش واقعا. این کار تو آرایشگاه ها الان انجام میدن، ولی خب باید هر 1-2 ماه یه دفعه مثل بقیه کارا برین آرایشگاه. من با آرایشگاه خیلی میونه خوبی ندارم که بخوام هر ماه بلنشم برم آرایشگاه. علاوه بر اون خب رقمش هم خیلی متفاوته. برای همین گفتم که بذار خودم امتحان کنم، خودکفا باشم. خودکفا باشم هم خیلی خوبه، راضی هم بودم، خیلی راضی هستم. امیدوارم خوشتون بیاد. بریم ببینیم چی کارا باید بکنیم. خب من رفتم. بای بای. بای بای. بالاخره من گرفتم بعد از مدت ها که منتظرش بودم که برسه دستم. از علی اکسپرس گرفتمش، فقط این نمیرسید دستم، ولی بالاخره اینم اومد. منم نمیدونم که اینا چیکار میکنه. از رو ویدیو میخوام نگاه کنم ببینم که کدومشون چیکار میکنه، همون کار رو بکنم ببینیم چی ازت برمیاد ماجرا. میگه که اول اینا رو باید بچسبونیم پشت پلک. این برای اینه یا برای اونه؟ اینو برای این میزنیم. فقط من چسبم سبزه، چسب موژه. خیلی نظرهای مختلفی هست. بعضی دوست دارن از این بیگودی ها استفاده کنن که توی بستش هست، ولی من ترجیح بدم از این استفاده کنم که بتونیم کاملا موژه ها رو از هم جدا بکنیم. من چسب موژه‌ام گفتم این رنگیه دیگه، الان نمیتونستم چسب دیگه استفاده بکنم، برای همین اولین کاری که میکنین اینو میچسبونین یا اون بیگودی ها رو به پشت دقیقا جایی که موژه هاتون. خودت خرد نکن دیگه. اگه بتونیم بچسبونیم. مثلا بعضی ها قبل از اینکه اینو بزنن فرمژه میزنن که موژه هاشون یکم حالت داشته باشه. یکم صبر میکنین که چسب خشک بشه. مثلا اینجاش نمیچسب، ولی اینجاش تقریبا چسبیده. از همون چسب موژه استفاده میکنیم برای اینکه موژه‌هاتون رو بتونی بچسبونیم به این بیگودی. مثلا یه کمی به سر موژه‌هاتون از این میزنی. بعد با یا شونه میتونین یا از این. امیدوارم که بشه دیگه.
تصمیم گرفتم که این کار خودم انجام بدم. احساس کردم که حس بهتری داره. بعدم اینکه برای شما خب نشون میدم که چجوریه داستانش. قشنگ اینطوری دونه دونه میتونید که اینا رو اینطوری باز بکنیم و بچسبونیم به این. این مرحله شو که بچسبونیم فکر کنم دیگه از سخت‌ترین مرحله‌اش رد میشه. خدا به خیر کنه دیگه. حالا ما مژه‌مون رو از دست میدیم یا کور میشیم یا اینم که به یک نتیجه خوب میرسیم. حتما مطمئن بشین که چسبی که استفاده میکنین برای مژه باشه. اولش به نظر سخت میاد ولی فعلا که خدا رو داره میچسب. باید خب توی این یه دونه خودش چسب میذاشت که نذاشته، بی‌انصاف. خب بعد از اینکه این رو چسبوندیم، این از این صورتی شروع میکنیم و میزنیم به مژه هامون. خیلی هم شیک و مجلسی. خب بعد صبر میکنیم تا 20 دقیقه تا 18 دقیقه. خب اینا رو پاک میکنیم اینطوری با پنبه. نمیدونم پاک میشه یا نه، این چیزی توضیح نداده ولی پنبه میچسبه بهش. بعد میریم سراغ این یکی دومی. یکم شلوغ میکنه دستیار محترم، ببخشید دیگه شما. این دومی رو هم میزنیم. اولی با بوی مواد فرو میداد دقیقا. کامل میزنیم به مژه هامون. ای وای من، ای وای من، بیا بگیرش. فاطمه برد. اشکال نداره اونو برد. من اینجا یه دونه مژه دارم، این سیخ همینطوری مونده، همیشه باش مشکل دارم. خب اینم میذاریم دوباره همون مقداری که قبلی ها مونده اینم بمونه. دوباره برمیگردیم. من این بسته رو خریدم $10 با این تفاوت که فکر کنم مدت‌های مدید میتونم ازش استفاده کنم. ما یه تلفات دادیم، گوشیم شکر. حالا باید اینو پاکش کنیم الان. خب اینایی که اضافات رو پاک کنیم، بعد از این روغن بزنیم. اینو میزنیم 3 دقیقه صبر میکنیم. 3 دقیقه اینم صبر کردیم تموم شد. وقتشه که پاکش کنیم. این نوبت میرسه به آخری که این باعث چسب و اینا رو پاک میکنه از روی مژه. همه چیزایی که زدیم رو پاک میکنیم اینجوری. که مژه‌هامون فر میشه.
خیلی هیجان انگیزه، خیلی دوست دارم، خیلی دوست دارم. من همیشه عاشق این بودم که مژده داشته باشم، مژده فر، ولی خب هیچ وقت نداشتم. خب مژده ما فر شد. خوبه ها. بله میبینی اینجوری شد که ما با $10 مژده‌مون رو برای 500 بار میخوایم همینطوری فر کنیم. خب به پایان یک ویدیوی دیگه رسیدیم با این بسته. یادتون باشه که اگر که این کار خواستین امتحان بکنین، عواقبش هیچ ربطی به من نداره واقعا چون یه ریسکه، ولی کار سختی نبود، میشه انجامش داد. لایک یادتون نره، سابسکرایب کنین دیگه، با دوستاتون هم شیر کنین دیگه. تا ویدیو بعدی